بابا چنه چن ما دوید نه خوبه دوید خیلی افتضاح بیره بابا خب افتضاح بود چی؟ چی تو من اشتش بو یا ای کار انجام به بیا به ستا بچه رو یه زین آواره کو بیا اونش نگو مگم باید برو بالا نگم باید زید دست قشنگ دست بجرو بیارش و بالا ریورد چونشی سری و چه لردش خوبی وقتگان به صابرین بالا همون که ما اصلا با خود خدا لردش اون دست جفتم ایافتن ورداشتن کن بیا برای دیگه من نیام من دستا با خودم فقط میخود بدردم من نقشنیش بیا بالا نیچه برای مخود نقشنی بیچ بیا بالا برس جده بعد درشن بجورت بیارش رشته یه زنجفوی زینه تو جاپاری نسال یاد داری دارونش چه بیادر برا بیا الان کو بزنم باش امروز پاش بزنی اونم نکن دار بجو بیاش از بس تو همه در چشم هیچی نگفتی منو بیا اون زد چشم در چشم هیچی نگیری همین یه روز اعظم زیر دریش اوسه حقت بی الان اعظم مرسل نمی تو الان اوسه حقت بی الان اعظم قش نمی خرابی سیه بزی و ایسین پال خب ما تو چردم میتونه بسیمه حداقل ما بزرگ بسده ما بزرگ بسده را دومه ندای روشواس آرام رو بیومد من عرش نگفتم رمو تعدد دوباره حداقل من بگوتی ایمان حساب باید دسته من حساب خود بسیم شده واسه حساب باید من خواهم زحمت چشیم نه تو برزن کلبسی خود ای زن کلبسی خود نخواستیم کلبسی خواستیم حداقل به درون باز من نگفتم ویسی برم کوه برا بزو بیاش الان مستطاب بسیم کوی بیاش وایسا چه دیگه نسیتو کارتنی الان حالا چی کنه کار چی کنه من همین سوری خود را درستی کنه الان چی کنه دست کوی انجام درستی تو خودش شستی همه کار خود انجام میدم من کوی انجام میدم من مادر بزو تا ساعت 10-11 خوبی بابا من نه خدای کسی کرایش که چی گوه بابا من نه داداره جا پاش بزن از ما هزا بیا جدی کوی بزنم برمش الان خب ویسیم بریم بیاریم ویسیم بریم بزنم از نه یه جوری که جرم دست دیگه از من کار دیگه از من چی کنه من نای بچم هر نای بچیشه از من ستا بچه داره خب ستا بچه دار اکشن نه تو قایی کنی اخ نه کوی بزو بیاش آقا وی بزو بیاش نیرم ادری خاصه به جیوش بی بار چندمی که من اذیتی کنی از کوی اذیت بار شدم من اصلا کسی اذیت نمیکنم تایای بتونه نشدی کسی یه رو ازم داره و در کیچینه سمه غریزانی خب الان گرمه مار داره گرمه خب موسه بارون بی سرما بی می بتونه ورداش آنده ریدام تیچی نگیری موسه حقت بی ایسا حق حالا الان ازم بدبخت ایسا از من حقش بی ایما بگو هایانه از من خرید کنی زنه جا پاش بزن حالا ما از عکس من زابو یا جا پاش بزن کن دای الان به سلم کن دای بابا اینا منو مدهنه نه دای ازم بابا اینا منو مدهنه اینا منو مدهنه انا زون دروزی کنه فقط زون دروزی تمام مال روزه فقط اونی زرد بزن بگو باوش مزید سال من مزید فقط میشه رو مال خرجت معنی رو؟ نه کو خرجه چی ده خرجت؟ نه خرجت چی ده؟ سالا چی من تایی مادر بزرگ زرد بچی عروسی مادر بزرگینو خب یارم خب های زمان برو شای زنی نه تیسی کل درست کنی ویسه می تینی یعنی از ساچری اسم دیگه لاله های لیلا زیار هی زندروزی کنی تدیگو واسه که برزنده ست بابا من کوبیا عرضه خاصه به من بزنده بسم ورد بتنه اینو نبینم فقط بیا زمش ایمان دا پس رو چایلی نداری چطور زیرا زندروزی کنه اعصابونو خوردی کنه چه شد همه کاری کنی فقیه میچی کنی که خود از سه روز واسه جون چه های کنی از هم رخ بیوت دینش میکن دار بیتون میکو بدون برامش دوش صبح تا پازینه جاش بدی هیچ از هم نکن از هم خوش قرچه برای نوتیش دو از هم قرچه اینم باید سلاخ شمن اومده ازش بدم سلاخ که بده والا چونی به دستش نه والا بهترین زنی بهترین زنی بخواه بهترین زنی برای خود خطاخته بری زنی براشی زنی تیاش نداری چش هیچ سشه
چیزی رفتارش که بچه استومت بغل میشه بعد اون رسیدیش بسید چرا آوردیش خوی ما ده آوردیمش نارسید دو زنی تنه دو رسید زنی نیست تهجاتوری نیست بغل کرم کد چند که نداره داغل دچیره تو تیاش نوری جب بشی زنی هم داغل دچیره من کویل بزن بسا جب پوشیدم برف بارون جب پوشیده چه دیوریش نره حقش بی یعنی باید تا الان هم بلیت بشه مثلا مو تمی سید روچ از آن را بینم چی کنی ازم بچه‌ت مثل بچه‌ت مو دم سه تا جرمه. بچه الان مرداش کور رفتی خود دم جرمه بلا خوشگلال کنم آی زن بسا خصوصا برف بارون و دلیه لیونه یه لیدره سروش خب چه گناهی کردیم اینجور ایمان رسیمه متاسفم ممنون که زندگی کردیم نگه به کور رفتنه مثل ازم یه رو من کویم من چیک نستش اشکنم نمیر بریم پیشو همون پیمان بی چند را کار جری بیا اما تا بایستیم بریم تیدو نیترم که ایمان واسم از دیتم کنم رامون بهتر بابا چطور سمت خودی بینی ایمانی چن اذیت میکنه سمت طوری نی باید طورینی او همه من او که زندگی کردم زد چشیرم زیر او پل ای بیاونه ایمان نگه به کور رفتنه نگه زن بچن کورونه ولی ایسه چه از من یه رو رفتم من که ایتنه من اذیتی وای کنه نه من تازه اش کردم هر بخواهیت میکنه من طلاق میشنم رفتم دوی بام زندگی کنم رفتم بی همه تیخواه زندگی کنم همه برای تی دوی نه ایرم نیاسم چه ایمان از دیرم اراده زنش پیدا کنی اراده همه تیخواه زندگی کنم برای بیارش میتی زندگی کنی اصلا برم نمو کل بسیخش من ای کل بنا نخواست عادتا تا گذاشت کن چاش دوی من میدونم ایرم نکارشو دارم نکارم داشته بون برم نمو کل به زندگیشو نکنه دست سرم بعد بچه ما آمل کلبه ندن هستی چه کلبه نخوره و دستی تو درده دوام جانو سرش برای؟ دای نه اوی کرام برای که خلادا شیور من خلادا دای ورده پای نه یا میراز ما سگاش ایدن دست فقط دیگه زیرو برای توی تمرات یه بار سندویته چه من اذیتی کنی این وقت تاید باید دایت نشه کنی بسی خواهم میخوام ایرو بوسی الان اختلاف بسم وسه برسیته دوی بود هر کوه داخل اعصابنا خوردی کنی برای ولش نبینیم هتسته آدم بسیم کوب میاره آدم بسیم کوب میاره الان دلم خواست و تیز ربطی نه زینه منه من ربطی ناره برا بده الان خطاتی برا بده چه نبینیم وایسا برا بده ایریشین برا بده فقط براش نبینیم ایریشین هیزانه برا بده ریگو وایسا برا برا ریگو نیرم ده برا شکل نیرم ده وایسا شکل از وایسا برا تیزم بس وایسا زنبتر من نگم ایران دین با خود برا دین زنبتر بری برا ایرو دو فقط نبینیم دست این برا نبینیم برتون دست این من برا پنجره دارم دست برا زیر بخواهی زمینه برا دیونه خب ایزات پنج شهر فعلا بلنش سیم لعنت تفاجئ چشه ها سه زنک بابا يخابر ايسا خزاتي خش يخابر به ايسا خزاتي خش يخابر به لا تايم باني نزاي خزالات
تيجا باطاني بتسمي خير بي كوا بس نفهم وفا اه تي إيمان وصان هم يزيد بسرعة الان خدا خدا سكني خيبه دي بده بروش هم تي إيمان وصان هم يجريهم كده نريد لا ولا بشي عصام مخور ماكو داي داي بيرن نياس هم بيرن نياس مردا پانی داي تاتر با من بيكو نبيكو يبقى تعمي جايزة إيمان مني دو كبري ایمان هاتي تعال نبرو داني اللي بپانی اللي بعد تاك هذا لا ابو ربع لا تذكر ما كيسا داني دو داس ایمان تعال نبرو تعال بيرن نياس مين اصلا ده خبي صاي ما ده ایمان هاتي ایمان سلام راس ایمان بیا بریم اپ قول واصل هذا قول واصل من هذا چی سلام ایمان يزاك اپ سلام راس ایمان هاتي کی بود اپ داوی پا بعد كده ایمان هاتي کی بود برازيل نبي سلام راس ایمان برا ظلال جای تیمو لا بير بشير روح هاتشي سلانة دو إيمان تختي من يروح تيمو زنده كني أما إيمان هم ناراحت بس عياله دي خاصة تتفهم بشيء إيمان كم يقرأ ناراحت من أبي كم مصمنا بس ده تفاجأ دار ريزارزي نه ناراحت من أبي كده شيرينه كارزش من او تيجي برف بام بس ده تورين هسي عيالش ناراحت دني خاص دار تفهم بشيء روح أما الشيء تو بما خلانه كذا تفهم شيء وصلتي كذا أنا جبت تايبي داي خمتي مني كايم إيمان أش ایمان نخو ایمان نخوبه تورين نيس وقتی دونستی سنی بود سي عيال هنا زن سنش بود چند دو ما زن سی تگذشت کن فقط یامه میگونه رمده یا ایمان نه زن هیچ جانی لام همین ذات دیگه برای کور همه کلبه بیان اون وزید میچه از اینام یا ازید میچه بچه‌ها داری برای کور برای چی همین ذات رو میتیخ ایمان داغ چه عیالی رن زینه رن همین نمکونه لاغا دلی سیمان نرسته از اون استطابت چست نگم برم کل زندگی کنی عقل چه هم نداشته عقل چه داشته تون دست تا بتش درو دیگه ببریم کل منو برف بارون سیم نارا نه و بیچه او پل زندگی چردم تا پیمان من ارداشته و کل بند روشه تورینه سو چه هوا هم خوبه سی از من ناراحتی بود نه نستم تورین نیست هم زن بس خشم معذرت خواهم پشیمون و حالا دیسا ایزی نره ناراحته تو دل میخوام ناراحته بود از دلش خواست به جویاش چند روز دیشو جاده جانی بنشو بدترش برای بجویاش من تورینه تنی تیمه بود تو نزده بگی میخوام برم سوی بیام برم تو خود باید سوی درست که بخوام متنه همون ایگو کار نیکنی برای زن تا بجوی تا سوی درست کن سید بخواه سوی بیام برم تو خود باید سوی درست که بخواه کمان نیستی برادی نیاده تو باید پیشان راستی فرانازی ایالو کوی خدای سپا برادی نیادت بجردی ولی برای بدوش رو چی خیلو؟ هرپا ایال خبرادی نیاد کو بیداد امره بچه کنه جرما اومد تکلو برادی بچه نمرد کنه برادی تا دبره باید نانی برادی ایالو که یزای ماری خرش اومد با کنه نوزای باسته چشم همه برادی کنه بینیش اومد راستی نیاد برادی نیاد یاد من حیاتی خبرات نیشو بجرد نکنی وای فران ها بسته چشم حیاتی نیست یا وای فران نیاد کن ماهان مانی چی کنی؟ مانی الان داشت شوی میگذار؟ توجه توادری داشته بود؟ امرای خواهیم به هم سی شما چی تشکر کنی؟ آن در دیدن نجیری؟
باي باي کو باي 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 بچه را کرن ابراهیم بیانو شو تشاکنی زایلمون رخاو بچه لا باي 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 بچه لا احسان مسازینا مهانی میو برو جو برو ماهان مساب شی تا بیام ماما
sevdiğim. Mandalina nere? On görmezmiş. Ha? Gat on telefon oturuyormuş. Ha? Bak orası ineğe dracht bilen. O benim. Aman inşallah خراب olmadı. Kur bile mutmaini ziyade رختی bile. Yazan. Sevdiğim. Aman ده خوبه. بزنسی تو؟ ها. مگس نتونه. ها. خدا تشرف کنه. Sevdiğim. مان مشاسی دار. ما ها. درو نکنی. نه. مطمئنی زود درخت بیرن؟ ها. خوابیم. همون بشینی تا. تشرف کنه. Tıpırını da bana. مانی برو تجو تا. تشرف کنه. هن سوی کنه تو هن سیوره بوم ساله. Da bende çevresi. مانی چه بیتی؟ مانی تی خواب فرق بیشتر بیاریم مامان. کدوم؟ خوبش کنیم. Kameraman yok. نه یه چیز اجازه بیا نیخوام بیاریم. بلش که یه چیز مونه دست اجازه مکن. Nerede? مامان نیخوام. مانی ده یا لاده دست نکنیم پرد یا یه چی مش اجازه. خب برو تیونو بلش کن. برو تیونو چی نجریم. ماهان ماهان مامانی باید حالا به سیب زمینی لدی پزشکیشون تو سوا باید برین و دی کار بجده ایرین متزده اگر ماشی و جیرم اومد ایرین مشهر کار پیدا کنیم اگر هم ماشی و جیرم اومد اگر هم ماشی و جیرم اومد ایرین همون دیبی چه رفتیم تو لچی چردیم با 11 داشتین پیاگو اگر یه دو سه روز ده ایخین 11 بچینیم اگر ترسی بیو 11 بچی انده اگر هم ماشی و جیرم اومد ایرین تام همون اوسو یه چیته بگو ایشا ازیتی بون ماما ایخی صوبی ایشان بونو تا نزدیک ده بفرستم تو برین تا ایمان فرناز ولی من دنیام گفتم دنیام از اون روستا با ایمان ده زنده ای نیکنه دایی احسان دا زری وجر بری بری آره اون که احسان نبودی که دکتر فرنازا اذیت موچه نیرم تشته مامانی نه فرنا ازیت کنه چه؟ ازیت تو چه؟ دایی فردا سی سیم نگفتین دا احسان بیا بغلم ماشه لابی ایسو سوام دیدین تامو بورن تو تاوه نزدیک ده تنی رای من ساعت برم مامان تنی سری مکویل بای ما و سر بوری نی رای؟ احسان تیره؟ نه احسان تا نی رای؟ نه مامانی باش برین تی به او تو برین همون روستا ما آسای زندگی کنیم ولی من نیام سوای بریم توی فرستم تو مکتیه تا دردیم نه ایمان نیره
از زیر مامان خطرناکه. کوهستان مار عقرب همه چی دار. مزاله میره ترسان. خبره با ختم بیه نه من اصلا نیام گفتم نیام به ولی از زیر سیشا خطرناکه. من هم طاقت نی برام چوست مثلا یا عقرب نیشت و بزنه یا مار حسه همه چی هست. ویرم کوهستان خطرناکه. یا بینی گرد داره. نه من تو یعنی مطمئنی نیرین؟ خیلی واسی؟ اذیتی بون الان ما با صاحب را ودین کار بجدن یا با برام مشهر یا با برام همون روستا ایشان نی ترین بای مه پیاده بیه ترین؟ خسته بون ایسو نیرین یعنی صبح برن تو؟ احسان بیا بشی مامان تیزنی وجل بیو دست برون زنی وجل زنی وجل وسانده پایت دست تخینی مامان بشی سوا برمت ایمان ایره ما هانو مسان نیم ایمان نیم بیایم بایا بیه نه من نیام مامان بایا بیه باید نیام بایا بیه نیام بایا بیه ایمان خمونه دوست ناره مامان دوست مونه ناره رزنده بمیسه الانم نیابدین مو بجرده نی خاموده میخواسته نه مانی بی تعریف بکنی احسان زنی بجو ما خیلی چه کنیم من خواهی لب شما توی خیلی دید سایت نیستی اردوست و بردوست انسانی که انو باید چمی میام میشه بیا اما ایخواه خواهد کنیم بس یه بیا ما که nasıl hatman var imam premi nasıl istedi? مانی صبح رنگ کارجری بایشان حتما برام دست به اتوفای ناره ولی خون نیاد بریم تو تا نزدیک ده فرستم تیره احسان حداقل ترام بقلان درش برام هی بار مجید زای ولی ایشا خسته یا بون این همه رای پیاده و دینه بین مامانی نه با او تو همون زایده فرناز نیتر ازیت تو برین تا ایمان فرناز ازیت تو نی که به همون نیترین ایمانم ازیتی نه ایمان ازیت تو نی ها ساعت دارم
ماسا میزنن نه وقتی سوی اومد مانی بره نگه تا خون سوینه برام بره سر چار سوی اومد سوی اومد خب بشینی مامانی بشینی تا خون سوینه تو نه بره عقب بره عقب ماما زنی بینش داغه بیاره بشی برو بره عقب اینا بره عقب بشی مامان ماسا رو خب بینا پیش تا سوینه تو بین ماسا برد به مانی سیرشید من بعدا میخرم نه بیا خود نه دو یعنی سیرشید بیا احسان سوی خیلی بیا یعنی سوی سی احسان بخیر مامان بخیر داما همه لیلی آه از دورم هی جایده چردم یا ما جایی میخوایم اون در دیده من مثلا مامان یا نه اینا نه مامانی زنت مامانی چی و کار مگون مسا ماها دا ببینه تازی دا امشه دا مامانی صبح رین یارن کاری کنیم دوباره ماسا ایمانه بری نزدیک وری کنی شبات رو دبوره تو تی را تو کنم رای تی مامان شانی تی بابای ما احسان مانی بشینی بشینی مامان داغه خب مامان چی نرده تا من این برم تا من نونه لبرم بره سیده اومد میشه باید سیگار بخیر این میشه اسیسته باید تا چی برین کار کنم بیا اسم بیا تشو بخیر برین میشد دا مامانی ار ماشی بیرم میشه ار نبی ارم روستا بیا سالا بیا ایرو ما اسم بیا بغیر میشه ها باشی سالا ها ماما نه بس آی ماما نون بخرین اسم وردا جمزه بسو ماما تایشه وردا اسم تا میخوای به اسم بین جمزه چه بدوسه مخالا میخری بینو مسی زمانی دوست نداری ماما خب بیا نون بخرم ایماس یانا بیا نون بخرم ماما نون ده قشنج او سی خی
استني خلي ماما شط ماما الفوطة اي بوستا بايتنا لا ماما لا ماني ما تصير دوس نوري لا امم ما بود ما خواهد بودا خواه خیریه چی؟ یه چی بخیر مثل زمینی دوست نوری دوست داری؟ دوست نداری؟ در دیدن خود نون بخیر بسه سوا چرا این کاری کنی یه چی قشنگی سنوسی احسان چه دوست داشته بود ما اون پارسا بوتک احسان طب خیره باش امور آبرش تمام تشور کنم ماما ساده ماما پارسا مامونی پارسا بردا بازانه بیانم یا بازانه بیاری همیزو ماما شواجی رو باید بره باید بخواب او ارو نورده او ارو نورده طب شونه بیان ماما الان ضعف نبو ما صبري ما صبري زي بريسين طابرين ايش عملت ماما ماما يلا ما طبعا هي تيلا شو نبو بجست ما طبعا هي تيلا شو ماما همانی فعلا درازمون هلا جرم درازمون توسط این دامون میسه مثلا تو تاكل خاصة مسوسي ماما احسان شانو ما يبرو قطعي دمرت ناخذ نيا لا إيمان مامان برب أخوص برد إيمان برب قطعينا لا إيمان برب إيمان سنروده يبرم تو برای سنتش باشد برو بابا المحساب برو بابا المحساب ماما إنسان كبرتي ماما وانا دد خب والناس وزنمش فتونا بوسه ختو ماما بشيني ماما ايوه بخوص لا مكني baby. The baby. The baby. The baby.
ایبو باشه نه مامو نه مامو نه مامو نه